اینورتر یک جزئی توی سیستم هست، 4 جزء توی سیستم و نقشش چیه؟ نقشش تبدیل برق DC به AC MC4 نری هست. من وقتی میخوام سیم قرمز رو به MC4 خروج شارژ کنترلر میاد دو سر باتری توی قسمت باتری ها. اوتپوتمون 230 229 الی 230 ولت رو داره، یعنی که خروجی DC مون ما این رو داریم.